بینندگان عزیز کرد کانال بسیار خوش اومدید به 32 برنامه هیل با محمد خادمیانی. فاینانشال تایمز مقاله رو در مورد انتخابات ایران چاپ کرده است. کنسرواتیو کلارک گریسی وینز ایران پرزیدنشال الیکشن بای الند سلاید. میگه آخوند محافظه‌کار رئیسی در انتخابات ریاست جمهوری ایران پیروز شد. میگه ابراهیم رئیسی کمترین میزان مشارکت در انتخابات ریاست جمهوری در تاریخ جمهوری اسلامی را به نام خود ثبت کرده، از زیرا کمتر از نیمی از واجدین شرایط در انتخابات شرکت کردند. میگه که دولت مشارکت 48.8% را اعلام کرد که از این تعداد حدود 4 میلیون رأی سفید بوده است. میگه که رئیسی در سال 2019 مورد تحریم دولت امریکا قرار گرفته است که شاید مذاکرات وین رو پیچیده تر کنه. میگه رئیسی، پیروزی رئیسی میگه به این معنی هستش که احتمالاً ایران حمایت خود را از گروه های شبه نظامی در سراسر منطقه خاورمیانه ادامه خواهد داد و همچنین برنامه گسترده موشک‌های خود رو مهار نخواهد کرد. و میگه که بیشتر مردم ایران در با ماندن در خانه به یک نافرمانی مدنی ناامیدی خود را از یک سیستم تئوکراتیک اعلام کردن، یک سیستم مذهبی. میگه که رئیسی برخلاف سلف خود میگه که تلاشی برای کاهش نقش قدرتمند سپاه پاسداران که در سرکوب داخل و عملیات نظامی خارج از کشور تسلط کامل داره، همچنین یک امپراتوری گسترده اقتصادی رو کنترل میکنه، میگه نخواهد داشت. میگه پیروزی تندروها احتمالاً باعث تشدید مشکلات داخلی کشور بشه و همچنین از بین بردن امیدهای ماندگار به اصلاحات تدریجی در داخل ایران بیانجامه. میگه که مردم ایران یک دوره بسیار سختتر سیاسی رو در پیش رو دارن. مقاله بعدی از روترز هست. روترز میگه که rights groups call for rope into Iran's race for crime against humanity. میگه که گروه های مدافع حقوق بشر خواستار تحقیق در مورد رئیسی برای جنایت علیه بشریت هستند. دو سازمان معتبر بین المللی، سازمان عفو بین الملل و دیدبان حقوق بشر، گفتند که انتخاب ابراهیم رئیسی به عنوان رئیس جمهور یک ضربه بسیار بزرگی به حقوق بشر هستش و آنها خواستار تحقیق در مورد نقش ابراهیم رئیسی در اعدام‌های غیر قانونی هزاران زندانی سیاسی در سال 1988 هستند. اگنس کالامارگ، دبیر کل سازمان عفو بین الملل، گفته است که رئیسی به جای تحقیق در مورد جنایت ضد بشری، قتل، ناپدید شدن اجباری و شکنجه، به پست ریاست جمهوری رسیده است. میگه که وی در مورد نقش رئیسی در اعدام های سال 1367 گفته است که سازمان عفو بین الملل در سال 2018 اسناد معتبری رو انتشار داده است که در آن ابراهیم رئیسی یکی از اعضای هیئت مرگ که هزاران زندانی محبوس در زندان‌های ایران را در سال 1988 به جوخه اعدام سپردن هستش. همچنین سازمان عفو بین الملل در مورد سرکوب اعتراضات 98 نوشته است که قوه قضاییه تحت ریاست رئیسی و همچنین مقامات دولتی و نظامی مسئول کشتن بیرحمانی صدها زن، مرد و کودک و همچنین دستگیری هزاران تظاهر کننده و شکنجه و همچنین سوء رفتار با آنها هستند و همچنین مسئول ناپدید شدن صدها نفر در جریان اعتراضات سال 1998 هستند. مایکل پیچ، معاون مدیر خاورمیانه سازمان عفو بین الملل، همچنین گفته است که ایران از طریق سرکوب و انتخابات
و انتخابات ناعادلانه راه را برای ریاست جمهور شدن رئیسی هموار کرده است. این دو سازمان خواستار آنند که ابراهیم رئیسی به دلیل دست داشتن در جرایم گذشته و حال تحت قوانین بین المللی از جمله توسط کشورهایی که صلاحیت بین المللی دارند، صلاحیت جهانی دارند، مورد تحقیق قرار بگیره. مطلب بعدی از CNN هستش که ایران هاردلاین پرزیدنت الیک ابراهیم رئیسی سیز هی ول نات میت وذ بایدن. ابراهیم رئیسی روز دوشنبه در اولین کنفرانس خبری خود دیدار با رئیس جمهور امریکا بایدن را رد کردش. همچنین از امریکا خواستش که به تعهدات برجام پابند باشه و برگرده به توافقات برجام. همچنین رئیسی اولین رئیس جمهور منتخب ایران هستش که تحت تحریم های امریکا قرار گرفته است. میگه که وزارت خزانه داری امریکا در سال 2019 با استناد بر اسنادی از سازمان ملل متحد بر تأیید اعدام حداقل 9 کودک در سال 2018 و 2019 توسط رئیسی، همچنین عضویت به در هیئت مرگ در سال 1988 که به اعدام گسترده بیش از 5000 زندانی سیاسی انجامید، ابراهیم رئیسی را تحریم کرده است. میگه که رئیسی هرگز در مورد ادعای عضویت وی در هیئت مرگ چیزی نگفته است. میگه که ولی در روز دوشنبه هنگامی که از وی در مورد عضویت وی در این جنایت سوال میشه، ایشون گفته که از سابقه خود به عنوان دادستان و قاضی دفاع کرده است و خود را مدافع حقوق بشر معرفی کرده است. در هیچ جای دنیا قاتل خود را مدافع حقوق بشر تلقی نخواهد کرد، به غیر از در این رژیم جنایتکار جمهوری اسلامی. سخنگوی وزارت امور خارجه ایالات متحده امریکا گفته است که روز جمعه گفته است که ایرانیان از حق انتخاب رهبران خود به شیوه آزاد و منصفانه محروم شدند. مطلب بعدی رو از وال استریت جورنال براتون انتخاب کردم. وال استریت جورنال میگه که ایران's incoming president rebuffs calls to reel in missiles and militias. میگه که ابراهیم رئیسی در روز دوشنبه گفته است که جمهوری اسلامی پشتیبانی از گروه های شبه نظامی شیعه را در سراسر خاورمیانه که می جنگند میگه متوقف نمی کند و همچنین برنامه موشکی خود را مهار نخواهد کرد. ایشون گفته است که مسائل منطقه‌ای و موشکی قابل بحث و گفتگو نیستند. ایران به عنوان بخش اصلی از استراتژی نظامی خود در خاورمیانه بودجه هنگفتی را به شبه نظامیان مسلح در خاورمیانه اختصاص داده است و از این طریق نفوذ خود را گسترده ده و تهدید بزرگی برای کشورهایی که ایران به عنوان دشمن خود میشناسه قلمداد میکنه. میگه که رئیسی همچنین همسو با خامنه ای از اقتصاد مقاومتی صحبت میکنه که بیشتر متمرکز به ایجاد ظرفیت های داخلی و همچنین همکاری و تقویت تجارت با همسایگان از جمله کشورهای روسیه و چین هستش. میگه پیروزی رئیسی در انتخابات ایران نتیجه کمترین میزان مشارکت مردم در انتخابات بوده است در تاریخ بیش از 40 ساله ایران. همچنین میگه این انتخابات به محافظه کاران ایران کمک کرده است که بتوانند دو نهاد قدرتمند پارلمان و همچنین ریاست جمهوری را به دست بگیرند. بینندگان عزیز، بعد از استراحت کوتاه برمیگردم خدمتتون. با سلامی مجدد خدمت بینندگان عزیز کرد کانال. نیویورک تایمز مقاله را چاپ کرده: A roadblock for Iran's president-elect. He is on the US sanction list. میگه صد راه رئیس جمهور منتخب ایران، او در لیست تحریم های ایالات متحده امریکا هست.
میگه رئیسی از سن 20 سالگی دستورهای اعدام و مجازات های زندان را صادر کرده است و میگه ایشون در دوره اعتصادی خود به عنوان رئیس قوه قضاییه یک کارزار گسترده سرکوب را هدایت کرده است. همچنین او هیچ میگه که هیچ تجربه اجرایی ندارد ولی رابطه بسیار نزدیکی با نهادهای امنیتی و نظامی دارد. میگه رئیسی در یک گردهمایی که در سال 2019 برای فرماندهان سپاه پاسداران تشکیل داده ابراهیم رئیسی گفته است که ما نه تنها انگشتان را قطع می کنیم بلکه بازوهای افراد فاسد را نیز خواهیم برید. ولی میگه که کسانی مثل در عمل بابک زنجانی در زندان نیستند در دوره آقای رئیسی و در ویلاهای خودشون زندگی می کنند. میگه ایالات متحده ابراهیم رئیسی را به دلیل سوابق ضد حقوق بشری تحریم کرده است و ابراهیم رئیسی اولین رئیس جمهوری ایران خواهد بود که در صحنه‌های جهانی مانند مجمع عمومی سازمان ملل متحد زیر سایه چنین نامگذاری ظاهر خواهد شد. میگه مخالفان رئیسی نگران این هستند که بعد از که ایشون به تدریج محدودیت‌های اجتماعی رو تشدید کنه و دسترسی به اینترنت را کنترل مخصوصا به برنامه‌های معروفی همچون اینستاگرام و کلاب هاوس رو محدود کنه. همچنین روزنامه‌نگاران و فعالان سیاسی و اجتماعی نگران این هستن که پس از آغاز به کار رئیسی دستگیری‌های گسترده شروع بشود. میگه رئیسی دستیابی به قدرت و نام خود را مدیون علی خامنه‌ای هستش و به همین دلیل رئیسی سیاست‌های خامنه‌ای را به چالش نخواهد کشید و فرامین ویرانبو به مو اجرا خواهد کرد. آخرین مطلب رو از اتلانتیک کانسل براتون انتخاب کردم. اتلانتیک کانسل مقاله چاپ کرده ایران stops pretending، میگه ایران از تظاهر کردن دست کشید. میگه که برای بسیاری از ساکنان خاورمیانه انتخاب رئیسی نه تنها فقط برای مسئله هسته‌ای مهم نیست. میگه که بعد از 11 سپتامبر 2001 بیشتر محققان و سیاستگزاران این سوال را میکردن که راه صلح خاورمیانه از بیت المقدس یا بغداد خواهد گذشت، ولی میگه که حالا این امروز برای بسیاری از لیبرال های خاورمیانه دیگه روشن شده است که سیاست های تهران پیوند ناگسستنی با بغداد، بیروت، صنعا و دمشق و فراتر از این کشورها دارد. میگه که تا وقتی که ایران به عنوان یکی از بزرگترین و ثروتمندترین کشورهای خاورمیانه توسط یک حکومت تندرو مذهبی اداره شود، میگه که این منطقه خاورمیانه با ثبات‌تر، مدارا و مرفه یک رؤیای دور باقی خواهد ماند. میگه که بسیاری از ایرانیان رئیسی را به عنوان یکی از چهار قاضی که در شکنجه و اعدام دست جمعی بیش از 5000 زندانی سیاسی در سال 1367 عضویت داشته میگه میشناسن. نویسنده مقاله در تهران میگه با یک زن و شوهر سال خورده مصاحبه کرده که این زن و شوهر سال خورده با گریه توضیح دادن که چطور ماموران امنیتی پول گلوله‌هایی که دختر این دو نفر رو تیرباران کردن از این دو نفر سال خورده گرفتن، دختری که دانشجوی 21 ساله پزشکی بوده است. میگه که با وجود هیاهویی که رسانه‌های ایرانی در مورد در رئیس جمهور و انتخابات بس میگن، میگه که رئیسی به مانند همه رؤسای قبلی هیچ نقش بسیار ناچیزی در شکل‌گیری سیاست‌های داخلی و خارجی ایران داره. میگه که تحت رهبری خامنه‌ای پیشبینی جمهوری هویت جمهوری اسلامی در مقابل با مخالفت با امریکا
آمریکا و اسرائیل ادامه خواهد داشت. همچنین میگه که تهران به مسلح کردن و تأمین بودجه نمایندگان و متحدان خود و شبه نظامیان خود در منطقه خاورمیانه ادامه خواهد داد و همچنین مداخلات خود را در کشورهای آشوب زده ای همچون عراق، سوریه، یمن، لبنان و ونزوئلا ادامه خواهد داد. میگه یکی از کلیدی ترین کلیدهای ماندگاری خامنه ای از سال 1989 این بوده است که ایشون توانایی وی در استفاده از نهادهای غیر منتخب و همچنین منتخب ایران برای تقویت خود بوده و همچنین استفاده کرده از برای تقویت نفوذ خود و همچنین غیر پاسخگو بودن خودش استفاده کرده از ایشون. میگه هر وقت که از سرکوب مردم رو به سپاه پاسداران میسپاره، همچنین ناکارآمدی و ناتوانی اقتصاد رو به ریاست جمهوری ها واگذار کرده از و سپرده است. میگه که در این دوره به علت مهندسی انتخابات آشکار اخیر میگه دیگه خامنه‌ای نمیتونه این فریبکاری ها رو انجام بده و مسئول مستقیم تمام عملکرد رئیسی خواهد بود. میگه که هر دهه ایرانیان، نسل جدید از ایرانیان سرخورده به این نتیجه میرسن که جمهوری اسلامی از طریق صندوقهای انتخابات و صندوقهای رای اصلاح نخواهد شد. میگه کسانی که توانایی مالی دارن به جای عقب ماندن و به خطر انداختن جانشان از ایران خارج میشن. اینو میگه که وزیر قبلی علوم و فناوری ایران اعلام کرده است که سالانه بیش فرار مغزها سالانه 150 میلیارد دلار برای کشور هزینه داره، چیزی بیشتر از هزینه درآمد نفتی. میگه که انتخابات رئیسی یادآوری این است که آرزوی ایرانیان برای زندگی بهتر که در حال با رژیمی که در حال حاضر اصلاح پذیر و تغییر پذیر نیستش، میگه در تضاد هستش. میگه تا وقتی که نیروهای امنیتی ایران متحد و مایل به کشتار دست جمعی هستند و همچنین مردم جامعه ایران جامعه از هم پاشیده و مایل به مرگ دست جمعی نیستند، میگه متاسفانه شرایط همچنان به نفع رژیم سرکوبگر ایران ادامه خواهد داشت. بینندگان عزیز، تا برنامه دیگر، بدرود.